مشق حرکات و حروف مدہ و حروف لین. با زبر با، با کھڑا زبر با، با الف زبر با، با زیر بی، با کھڑا زیر بی، با یا زیر بی، با یا زبر بی، با پیش بو، با الٹا پیش بو، با واو پیش بو، با واو زبر بو، جیم واو پیش جو، جیم واو زبر جو، جیم یا زیر جی، جیم الٹا زیر جی، جیم یا زبر جئی، خا زبر خا، لام زبر لا، قاف زبر قا، خالقا. حمزہ زیر ای، ذال الف زبر زا، اذا، واو زبر وا، قاف زبر قا، وقا، با زبر با، وقاب، اذا وقاب، واو زبر وا، حمزہ زیر ای، ذال الف زبر زا، اذا، قاف پیش قو، اذا قو، را زیر ری، اذا قوری، حمزہ زبر آ، اذا قوری آ، واو زبر وا، کاف زبر کا، وکا، واو الف زبر وا، وکا وا، عین زیر عی، وکا واعی، با زبر با، وکا واعیبا، فا یا زیر فی، جیم یا زیر جی، دال زیر دی، جی دی، فی جی دی، ہا الف زبر ہا، فی جی دی ہا، یا زبر یا، قاف واو پیش قو، یقو، لام پیش لو، یقولو، فا زبر فا، عین زبر عا، فاعا، قاف زبر قا، فعاقا، را واو پیش رو، فعاقارو، ہا الف زبر ہا، فع